تالاری خانه فرهنگ حصار پر از هواداران صوت و نوای اصیل و مخلصان آوازخوانان شناخته منطقه بودند. سابقه‌داران ساحه فرهنگ، آوازخوانان و حجم‌نگاران، نوازندگان و هنرمندان تئاتر خلقی با برنامه مکمل کنسرتی در نزد اهل نشست هنرنمایی نمودند. در این چهاربینی چهره‌های نیز اشتراک و هنرنمایی داشتند که در نفقه هستند و سالهای زیاد از صحنه دور بودند. بر روی زمین نگر همه پر از خار و خس است. برنامه کنسرتی سابقه‌داران ساحه فرهنگ شهر حصار با تشبث شعبه فرهنگ و دستگیری مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی بخشیده به سال جوانان و پیشواز سزاوار 20 سالگی روز وحدت ملی بخشیده شده بود. این گلچین سرود و ترانه‌های دینشین واقعاً برای بالای خاطری اشتراکچیان مساعدت نمود. برنامه هنرمندان سابقه‌دار که تحت عنوان ما هم جوان بودیم پیشنهاد هواداران گشت به طور رمزی نامگذاری گردیده بود. این برنامه دستور عبرت برای هنرمندان جوان و عموما جوانان منطقه بود، زیرا برنامه کنسرتی پر از سرود و موسیقی‌های نصیحت‌آمیز و هدایت کننده این نسل نورس برای نیک و باورار بود.